از الف آغاز کردم من الف بارو ورق گردانمودم 16 جلدی اوستارو هی تعبیر کردم ویل آیاتی مجلا رو روایت های موسی رو و تاریخی مسیح رو کی دریابم و بنویسم مقامی ملکی و خیارو کی دریابم و بنویسم مقامی ملکی و خیارو گه جستم بی محزنهای درینی خراسانش گه از واژه‌نامه‌های سوخت و عهدی ساسانش گه از لابلای دفتری خاورچیناسانش گه زانو زدم در محضری پیرانی خاصانش که شاید در کشاید مشکلی منی آسانش گه زانو زدم در محضری پیرانی خاصانش که شاید در کشاید مشکلی منی آسانش شکفتم با شکفتنهای ایامی گلی خورد فشردم از محبت پنجه‌ای سبزی سفیدارش گیاهی معرفت میخورد نقشیری فداکارش سخن می لرزید از هیبت که تو باشد سزاوارش کی گویم داستانی سنگار و روحی بیدارش کی گویم داستانی سنگار و روحی بیدارش در آنجا روی ایوانی بلندی گنبدی گردون فرازی سرگهی خینگا بلازوری زموردگون میشمم کردم مرده از هیاهوی خیرت برون کی روحش آب را با روشنایی میکند افزون و روحش می شود نورک و روحش می شود روح کی روحش آب را با روشنایی می کند افزون و روحش می شود نورک و روحش می شود روح بله وخیا چونین یک انتخابی خاطی از دان است بله وخیا چونین یک سرزمینی راد مردان است
هر برجی بلندش محوری گردونی گردان است. اگر مأوای آدم نیست پس مأوای انسان است. ای وقت یا مادری وقت شور مامی تاجیکستان است. اگر مأوای آدم نیست پس مأوای انسان است. ای وقت یا مادری وقت شور مامی تاجیکستان است. ای وقت یا مادری وقت شور مامی تاجیکستان است.